با عرض سلام و عرض ادب خدمت حضار محترم، بزرگان، ریش‌سفیدان، کدخدایان شهرستان علیبودرز، سفیران صلح استان لرستان، بنده تقدیر و تشکر میکنم از حضور همه عزیزان در این جلسه، مخصوصا از بیانات گوهربار امام جمعه محترم و فرماندهی نیروی انتظامی شهرستان نهایت استفاده رو بردیم. انشاءالله که حضور پربرکت شما عزیزان منشأ خیر و برکت باشه در شهرستان علیبودرز، در این امر خیر و خداپسندانه خرج کردن. سلامت و طول عمر با عزت از خداوند متعال طلب میکنم. شما عزیزان وقتی که در یک مراسم صلح و سازش ورود میکنید، خیلی از آسیب‌های اجتماعی فروکش میکنه و عواقب بعدی اون شاید ختم به خیر بشه و وظیفه سنگینی که شما دارید قابل بحث نیست. واقعیت مراحلی که در یک پرونده تشکیل میشه، در یک امر حقوقی تشکیل میشه، با ورود سفیران صلح در این مواقع خیلی وجود بزرگان، افراد شاخص هر منطقه است که کلامشون نافذه و سخنشون مورد تایید و وثوق همه مردم. بزرگانی که در این جمع حضور دارند سفیران صلحی هستند که از وقتشون، از مالشون، از عمرشون گذاشتن و در راه صلح و سازش دارن فعالیت میکنن و قابل تقدیر و تشکر هستم. بنده به عنوان کوچک شما دست همه عزیزان را به مهر میفشاریم، انشاءالله که همیشه بر قوام و بر دوام باشید. چند نکته مختصرا، چون صحبت ها به درازا کشید و عزیزان دیگه هستن که میخوان صحبت کنن و در پایان مراسم هم تقدیرنامه های خدمت سفیران صلح اهدا میشه به نمایندگی از مجموعه خانه صلح. با توجه به پتانسیلی که سفیران صلح، بزرگان معتمدین هر منطقه میتونن ایفا کنن، مبحث میانجیگری قابل تأمل بررسیه. در قانون تشکیل شوراهای حل اختلاف به این امر اشاره شد که از بزرگان، ظرفیت بزرگان معتمدین استفاده بشه. متاسفانه در روند کار شورای حل اختلاف یک برنامه‌ریزی نامشخص و یک امری شد که شورای حل اختلاف رو وابسته به دادگستری کرد، یعنی یک شعبی بر دادگستری اضافه شد و اون ظرفیتی که افراد با نفوذ داشتن متاسفانه به کارگیری نشد و این باعث شد که طرح شورای حل اختلاف یک طرح شکست خورده قلمداد بشه. کما اینکه متوسل شدن به مباحث میانجیگری و مباحث داوری و مباحث تشکیل دادگاه صلح. مطمئنا حضور شما عزیزان به عنوان مصلحین، به عنوان سفیران صلح در هر منطقه و خصوص در شهرستان علیبودرز و استان لرستان منشأ خیر و برکت خواهد بود انشاءالله. حاج آقای امام جمعه سلک، ما فقط بحث صلح رو نداریم، بحث این رو داریم که خیلی از مسائل روز جامعهمون مثل طلاق، چرا طلاق آمارش اینقدر بالاه؟ چرا آمار بیکاری اینقدر بالاه؟ بحث مواد مخدر اینقدر بالاه؟ اینا به هر صورت بحث سفیران صلح فقط نیست، بحث این است که در مجموعه دولت، در مجموعه قوه قضاییه، در مجموعه افراد با نفوذی که
میتونن تاثیرگذار باشن باید مسائل رو مطرح بشه. انشالله که قدم‌های شما همیشه در راه صلح و سازش برقرار و بردوام باشه. اینکه در جلسه حضور دارن احکام صادر شده، منتها چون وقت کم هست به نمایندگی به چند نفر از عزیزان این احکام اهدا میشه و نمایندگان خانه صلح در استان لرستان دیگر احکام رو به دیگر عزیزان میرسونیم. برادر عزیزمون که خدا شارزان ماهویی، حاج جان مراد درویشی، حاج احمد موگویی، حاج سعید گودرزی، نورخدای ترکاشوند،